هر کسی که در این ماه مبارک رمضان یک انسان روزدار را افطاری بدهد، این مانند اینه که یک بنده ای را در راه خدا آزاد کرده. یک بنده ای را شما، یک بنده انسان مؤمن را از اذیت و رنج غلامی و نوکری که باید تا آخر مرگش، تا آخر زندگی و مرگش نوکر یک کسی باشد، او را بگیرید آزاد کنید، یعنی او را برای بقیه عمرش راحت بسازید، چقدر ثواب داره. شما یک انسان مؤمن را افطار بدهید، این قدر ثواب دارد. بله، کان له بذلك عند الله رقبه و مغفرة لذنوبه فيما مضى. و این افطار نمودن، افطاری دادن برای یک انسان مؤمن سبب می شود که تمام گناهان گذشته شما را خداوند متعال مغفرت بفرماید. چقدر ثواب عظیمه، این چه ماه عظیمیه بینندگان عزیز. قیل یا رسول الله صلی الله علیه و آله لیس كلنا يقدر على ان يفطر صائما. عرض کردن یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، همگی ما این قدرت مالی را نداریم. بله، اینجا مثلا انسان‌های فقیر ما به سختی افطاری خود را، خانواده خود را تهیه بکنیم، حالا یک مهمانی مفصل ترتیب بدیم که یک کسی را ما افطاری تقدیم بکنیم. ما قدرت مالی را همگی ندارد که یک کسی را افطاری بدهیم. فقال ان الله کریم یعطی هذا الثواب لمن لم يقدر الا على مدقه من لبن يفطر بها صائما. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که خداوند متعال صاحب کرم هست. همین ثواب را که ثواب چی بود؟ غفران تمام ذنوب و آزاد نمودن یک غلام، یک بنده، یک کنیز، میدهد به اون کسی که بله دیگر قدرت مالی ندارد، فقط یک مقدار، یک کمی شیر دارد، یک کمی مدقه من لبن، یک نوشیدنی، یک کمی نوشیدنی، یک ظرفک کوچکی از شیر دارد. این را به یک صائم میدهد که شما بفرمایید هنگام افطار یک کمی شیر بخورید. او شربت من ماء عذب، یا مثلا دیگر اصلا شیر هم ندارد، یک کمی آب آورده، شما یک آبی به یک صائمی دادی، شما دیگر قدرتش را نداری. اگر قدرتش را داری باید انجام بدهی. حالا اگر قدرتش را داری، شما بگو افطاری ما نمیدیم، فقط آب میدیم، که ثواب این ثواب برای فقرا هست. کسی که قدرتش را دارد که غذای خوبتر تهیه بکند، باید غذای خوبتر تهیه بکند. اون کسی که قدرتش را ندارد، دیگر مالی ندارد، آب برده، آب میرساند که مؤمنین آب بخورند وقت افطارشان. خب این همون ثواب افطاری دادن را خدا به او میده.